بچه‌ها میخوایم به 5 مورد از خوبی‌ها و بدی‌های هلند برسیم که بتونین با مقایسه اونا تصمیم بگیرین که آیا هلند کشوری هستش که بخواین زندگیتون رو از نو بسازین و اگر نه با خیال راحت برین سراغ یه آپشن مهاجرت دیگه. یکی از دوستان همیشه حرف جالبی میزد، اینکه کشور عالی بدون مشکل وجود نداره. این یه حقیقتی هستش. هر کشوری برای خودش یه خوبیایی داره، یه مشکلات و سختیایی داره. و در نهایت تصمیم با خودتونه که کدوم پکیج رو بیشتر دوست دارید. مورد اول، آب و هوا. خب این میتونه هم خوبی باشه یا بدی، بستگی داره که طبعتون چطوری هسته. خب توی هلند کلن آفتاب یه چیزیه که مثل طلا میمونه، چون هم زاویه خورشید به خاطر اینکه از خط استوا اینجا دورتره، زاویهش مایلتره و نوری که تولید میکنه و قدرتش خیلی کمتر از ایرانه. و در این حال ابرای اینجام این ابرای نمیدونم گله نیستش، یه لایه ضخیمی هستش مثل مه میمونه که خب خیلی آفتابو کم میکنه. و واقعا یکی از چالشایی که من از هموطنان میشنوم این هستش که فصل پاییز و زمستون خیلی افسردگی میاره، چون واقعا میتونه روزهای متعددی گذشته باشه شما اصلا آفتابو ندیدین، یادتون میره آفتاب چه شکلیه. و وقتی این بشه یه هفته، 2 هفته، 3 هفته همش هوا تاریک، مثلا 10 صبح تازه طلوع میشه، 4 بعد از ظهر غروب و طی روزم این نیستش که آفتاب باشه، یعنی انگار همه دم سحر مثلا اینجوری. خب به مرور در کنار این که بارون بیاد، بادای شدیدی میاد، کشور کلا بادی هستش هلند، میتونه طی روزهای مختلف یکم افسردگی بیاره، دوری از خانواده، اینی که به هر حال فرهنگ گرمی نیستن خیلی وقتا هلندیا به نسبت ما شرقیا. این یه فاکتورش هستش. بعضیا میگن عالی، من خودم جزو اون دسته هستم که خیلی دوست دارم هوای معتدل و بارونی رو، بازم یکم زیاده اون حالت تاریکی و دلگیریش، ولی روی هم رفته من اون رو ترجیح میدم تو هوای 40 درجه تهران. از این نظر خب برای من نوعی این اوکی هستش، ولی خیلی ها هستن که واقعا بهشون سخت میگذره. فاکتور دوم هزینه زندگی هستش در مقایسه با درآمد. دخل و خرج یه جورایی اون تناسبشه که مهمه. مسلماً خب هزینه ها توی هلند از ایران و حتی از اکثر کشورهای اروپایی جز سوئیس و اسکاندیناوی گرونتره. واقعا کشور گرونی هستش. از حالا آب و برق بگیرین، هزینه خرید ماشین جزو یکی از بالاترین گمرک‌ها رو داره اینجا، مواد نرمال که از سوپرمارکت میگیرین و هزینه اجاره، چون متراکم ترین کشور اروپا هستش هلند، کلا زمین و خونه گرونه. توی مثلا آلمان نصف قیمت میتونین همون متراژ رو اجاره کنین یا بخرین. همه اینا هستش، اما در کنارش درآمدها هم تو هلند کاملا بالاست. یعنی حتی از آلمان، من دوستایی دارم آلمان هستم، توی رشته کاری هستیم، درآمد اینجا میبینم که بالاتر از اونجا هستش. کلا اقتصاد قوی داره و چه بخواین بیزنس خودتون رو شروع کنین خیلی ساپورت هایی میشه از طریق وام و کلا معاف از مالیات شدن تو فاکتورهای مختلف. و اگه بخواین استخدام بشین بازار کار خیلی خوبی داره و حتی پایه حقوق هم براتون کاملا کافیه که بتونین یه زندگی خوبی رو اینجا اداره کنین. و خب این یه آرامشی میاره که شاید توی سری کشورهای دیگه این نباشه. حتی توی جنوب اروپا این همیشه نیستش، چون واقعا کمبود کار دارن. واسه همین خیلی از اسپانیا، پرتغال، یونان و ایتالیا مهاجرت میکنن به انگلیس و هلند برای اینکه به حال درآمد بهتری داشته باشن و بتونن اون درآمد رو ببرن حالا بعداً به کشورشون و بازنشسته بشن. خلاصه اگر که از بود مالی یکی از انگیزه هاتون هستش که مهاجرت کنین، واقعاً هلند بستر خیلی قوی داره.
نکته بعدی راجع به تبعیض نژادیه. همونطوری که ما توی کشور خودمون اینو راجع به یه سری کشورهای همسایه داریم که حالا یا حتی تو شهرهای بزرگ اگر از حالا شهرستانی کسی اومده باشه، یه واقعیتی که وجود داره که به هر حال یه فیلتری هستش که افراد از طریق اون قضاوت میکنن. و این در بعد بزرگترش خب توی کشورهای دیگه مسلماً هست، به دلیل اینکه توی شمال اروپا به هر حال چش آبی و بور هستن. ما تفاوتمون به هر حال از نظر ظاهری مشخص هستش و از نظر زبانی هم که به هر حال اگر فکر کنن ما شاید مهاجرای ترک یا مراکشی باشیم که توی هلند زیاده، اونا خب میتونن هلندی صحبت کنن، اون اولش ما نمیتونیم، معلوم میشه که خارجی هستیم و ممکنه فکر کنن اسپانیایی یا ایتالیایی هستیم، ولی معمولا اسپانیایی ایتالیایی لهجهشون توی انگلیسی یا هلندی مشخصه. نکته 4، زبان. خب این یه موردی هستش که خیلی از دوستان که به مهاجرت فکر میکنن، اگر مخصوصا در زبان انگلیسی قوی باشن، این فاکتوری هستش که آقا جان من یه زبان دیگر یاد گرفتم جز زبان مادریم، دیگه نمیخوام زبان سومو یاد بگیرم، پیر شدم از زبان خوندم. و خب این یه مورد واقعا منطقی هستش. توی هلند یه خوبی که داره شبیه کشورهای اسکاندیناوی مثل سوئد و دانمارک هستش که اونقدر به مشکل بر نمیخورین اگر از انگلیسی استفاده کنین. مثلا توی آلمان و فرانسه و ایتالیا و اسپانیا به شدت لازمه که زبانشون رو یاد بگیرین و واقعا هم فلوئنت باشین، چون با دوستانی که اونجا صحبت میشه، خودم هم مثلا زمان زیادی اونجا سپری کردم، اگر آلمانی صحبت نکنین، حتی اگر افراد بتونن انگلیسی صحبت کنن، دوست ندارن و آلمانی صحبت میکنن و چه توی دانشگاه چه تو محیط کار این باعث انزوا میشه، چه برسه به این که اصلا ممکنه اون کار آدم قبول نشه اگر نتونه آلمانی صحبت کنه. و توی ایتالیا و اسپانیا تو زمینه روابط اجتماعی زبونشون خب بس مثل ایران میمونه دیگه. اگه شما مثلا یه مهمونی رفتین، همه دارن فارسی صحبت میکنن، اگر یکی نتونه فارسی متوجه بشه یا صحبت کنه، نمیان به خاطر اون یه نفر که 15 نفر آدم زبانشون رو عوض کنن و خب خیلی هم نمیتونن اصلا انگلیسی صحبت کنن. ایتالیا و اسپانیا و حالا آلمان کمتر، ولی فرانسه، ایتالیا، اسپانیا خیلی اینجوری هستن که خیلی از افراد چون واقعا حالا از نظر ارق ملی و اینکه زبون خودشون انقدر گسترده هست تو دنیای هنری، کاری، نمیدونم موسیقی، فیلم، هر چی فکرشو بکنین، لازم نبوده که انگلیسی یاد بگیرن. یعنی ما به وقت فکر میکنیم خارج زبان همه عالیه، اصلا اینجوری نیست. یه سفر که برین ایتالیا یا اسپانیا، فرانسه، میبینین که خیلی اصلا نمیتونن انگلیسی درست صحبت کنن و یه عمرم زندگی میکنن و به مشکلی هم بر نمیخورن. آلمان خب چون اصلا ژرمانیک هستش، زبانشون به انگلیسی نزدیکتره، ایتالیا و فرانسه و اسپانیایی لاتین هستش، ریشش با انگلیسی فرقش بیشتره، سخت‌تر یادگیری انگلیسی براشون. ولی آلمانی و انگلیسی شباهت‌های زیادی داره. خیلی افراد میتونن صحبت کنن، ولی ارقی که دارن به زبانشون میگن شما تو کشور ما هستی باید آلمانی حرف بزنی. خوشبختانه توی هلند اینجوری نیستش و جزو یکی از استثناءات اروپا هستش. سوئد و دانمارک هم همونطور هستن. اکثر افراد لااقل تو شهرهای بزرگ انگلیسیشون عالی هستش و نه تنها عالی هستش بلکه کاملا مایل هستن که با انگلیسی صحبت کنن و ارتباط برقرار کنن با خارجی‌ها. خیلی وقتا حتی اگر شما سعی کنین به هلندی صحبت کنین، ببینن هلندیتون زیاد خوب نیست، اونا اول سویچ میکنن به انگلیسی و این فاکتور خیلی واقعا فوق‌العاده‌ای هستش برای اون اولش که تا حالا بخواین زبان هلندی رو به مرور یاد بگیرین، خیلی اون حالت سختی مهاجرت رو کم میکنه، چون میتونین دکتر برین، سوپرمارکت برین، حتی با وکیل صحبت کنین به انگلیسی و خیلی از سایت ها به انگلیسی هم هستن. اگر توی خیابون به مشکلی برخورین، به پلیس لازم میشه زنگ بزنین، انگلیسی متوجه میشن و مجبورتون نمیکنن که شما به هلندی سویچ کنین. این خیلی واقعا احساس آرامش میده. خلاصه از این نظر
واقعا فرقش زیاده با آلمان و فرانسه و ایتالیا و اسپانیا و خیلی کشور اروپایی و به نظر من یه خوبی حساب میشه. حالا از نظر بعدیش بخوایم بگیم که خب همین باعث میشه که خیلی از دوستان بعد از 10-20 سال هنوز زبان هلندی رو یاد نگرفته باشن که خب بالاخره موقعیت شغلی رو محدودتر میکنه و توی زمینه‌هایی فرض کنین مثلا بچه‌تون مدرسه میره، کلاسی که میذارن مثلا اولیا و مربیان به این هلندی هستش، خیلی از چیزا به هلندی هست، مخصوصا توی گروهی مثلا تو شرکت کار میکنین یه میتینگ ممکنه به هلندی باشه. اینی که متوجه بشین باعث میشه درای مختلفی براتون باز شه و موقعیت‌های خیلی بهتری تو زندگی داشته باشین. اگر یه جایی حالا یه وقتا پیش میاد اهل دعوا نیستن هلندیا، خیلی آدمای آرومین، ولی یه جایی اگر یکی زور داره بهتون میگه میتونه به هلندی اینو بگه و شما اگر متوجه نشین داره چی میگه و به انگلیسی بخواین خودتون دفاع کنین، خیلی وقتا اونا حرفشون به کرسی میشینه. یه دلیل اینه که من هلندیمو خیلی بهتر کردم معاشرت با بچه ها بود، چون بچه ها زیر یه سنی که هنوز انگلیسی یاد نگرفتن اصلا متوجه نمیشن. اگر تو محلتون بچه زیاد باشه چه شیطونی کنن چه بخوایم باشون ارتباط داشته باشین مهمه. یکی هم این که تو شرایطی که واقعا کارتون گیره و یکی داره زور میگه، مهمه که آدم بتونه بفهمه چی میگه و بتونه به هلندی بهش بگه نه این اصلا درست نیست، قانونی رو میگه یا این حق منه و اون وقت طرف عقب میشینه. من اولاش باسم خیلی عجیب بود، هنوزم گاهی حس میکنم مگه میشه وجود داشته باشه. شما میرین مثلا بیمارستان بستری بودین، خارج که میشین اصلا به صندوق کاری ندارین، نه اولش نه آخرش، همه از طریق سیستم میره به کد ملیتون وصله و از بیمتون کم میشه. اگر یه قسمتش خودتون لازمه پرداخت کنین، چون یه سقفی داره که اون اولش مثلا تا 400 یورو رو خودتون بگم دقیقش 385 هر سال عوض میشه، تا اون حد خودتون پرداخت میکنین از نظر دارو و اینا هر سال، از اون بیشتر رو نامحدود بیمه پرداخت میکنه که مدل جالبیه. ما تو ایران برعکسشو داریم که میگن تا سقف فلان پرداخت میکنیم بعدش دیگه مشکل خودتونه، اما اینجا برعکسه، میگن خب اون اولش که کمه خودتون پرداخت کنین، بعد که زیاد شد دیگه خیالتون راحت که بیمه اینو کاور میکنه. حتی اگر مثلا 15,000 یورو 40,000 یورو هر اندازه‌ای بشه دیگه مهم نیست، اونا کاور میکنن. خب این یه آرامشی میاره که نگرانی نیستین که هر اتفاقی بیفته. یعنی حالا خب به هر حال آدم همیشه حواسش هستش که تصادف نکنه، ولی اگر تصادفی انجام بشه اصلا نگران هزینه‌اش دیگه نیستین، فقط تمرکزتون اینه که خودتون و عزیزانتون حالتون خوبه، اوکی، این حالا به بیمارستان برین، آمبولانس، هر چی لازمه، دیگه هیچ هزینه‌ای رو شما پرداخت نمی‌کنین. خب قسمت بعدیش حالا چیه؟ اینه که به خاطر اینکه این خدمات رو به همه ارائه میدن، سعی میکنن تا موقعی که اورژانسی نباشه زیاد سریع واکنش نشون ندن. توی ایران شما اگر دلتون درد کنه میتونین برین فوق تخصص، دکتر فوق تخصص رو ببینین، حالا بستگی داره چقدر سرشون شلوغ باشه، ولی حالا بگیم توی هفته خونه پرش. اینجا شما فقط میتونین مرحله اول به دکتر عمومی مراجعه کنین، تازه اونم قبول نمیکنن. زنگ میزنین با منشی صحبت میکنین، علائمتون رو میگین، اگه اون صلاح بدونه که واقعا این مورد مهمیه بهتون وقت میدن. و یکی از تکنیک‌ها اینه باید پیازداغش آدم زیاد کنه، چون اگر فقط مثلا با حالت آرامش بگین که به قول معروف علائمتون چیه ممکنه خیلی وقت ندن، ولی اگر بگین واقعا خیلی حالم بده و فلان و اینا، حالا شاید توی 2 روز آینده بهتون وقت دکتر عمومی بدن. حالا رفتین دکتر عمومی، خیلی واقعا باید اوضاع وخیم باشه تا بفرستن به متخصص که اونم معمولاً 1 ماه تا 2 ماه یه حالت ویتینگ لیستی داره، مگه خیلی شرایط اورژانسی باشه. یعنی واقعا پیش اومده برای دوستان که شرایطشون اورژانسی بوده، همون فردا 8 صبح براشون وقت عمل گذاشتن، ولی خب اورژانسی بوده دیگه. یه جورایی یه بالانسی هست بین این که کسای دیگه‌ای که توی جامعه به اون دکتر به اون عمل احتیاج دارن چقدر شرایطشون حاده و شما در مقایسه به اونا کجا قرار دارین، که خب
به هر حال یه وقتا میتونه سخت باشه، چون وقتی با یه مشکلی ما دست به گریبان هستیم و عادت داریم توی ایران بتونیم سریع به دکتر مراجعه کنیم، اینی که 2 ماه صبر کنیم تا آخرش هم تشخیص بدن یا ندن، چون به هر حال پزشکی هم که اونا میفرستن رو شما نمیتونین انتخاب کنین. تو ایران حالا دختر خاله، دوست پدر مثلا معرفی میکنن فلان دکتر خیلی فوق العاده است، شما میتونین پیش اون برین. اینجا نه، با بیمارستان‌های اطراف اینجا قرارداد دارن، دکتر عمومیتون میفرستتون پیش دکتری که اونا تشخیص میدن. حالا فوقش بتونین بین 2 تا دکتر اونجا انتخاب کنین، ولی نمیتونین یه شهر دیگه برین یا خودتون انتخاب کنین پیش چه دکتری برین. و خب همیشه هم بهترین دکترها نیستن دیگه، به هر حال تاسیه که میندازین چند در بیاد. خب به هر حال آره، این یه نکته مثبتیه که هزینه ها کاور شده، ولی نکته منفیش اینه که وقتی اتفاقی بیفته خیلی وقتا صبر ایوب میخواد تا به حال کیس آدم بررسی بشه. در کنار اون دارو تجویز کردنم خیلی فرهنگش با ایران فرق داره. توی ایران ما یه سرمون درد بکنه آنتیبیوتیک و ویتامین و این و اون میدن که خب من خودم موافق نیستم با اون روال، چون به حال باکتریا ایمن میشن به آنتیبیوتیک و تو کیسایی که واقعاً عفونتی شده و لازمه اون آنتیبیوتیک دیگه مؤثر به اون اندازه نیست. مثل مسکنی که مثل نقل نبات که آدم مصرف کنه اثرش هی میاد پایین، یه زمانی اگر یه درد خیلی مهمی باشه مسکن رو باید 4 برابر مصرف کرد که خب عوارض خاص خودشو داره. ولی اینجا برای کسایی که به حال عادت دارن توی ایران دارو زیاد مصرف میکنن، اینجا خیلی سخت خواهد بود تا عادت بشه، چون آنتیبیوتیک واقعا در حال موت اگه آدم باشه آنتیبیوتیک میدن، به این راحتی نمیدن و داروهای دیگر هم خیلی کم میدن. معمولا میگن استراحت کن، خود بدن، سیستم بدن میجنگه و حالت بهتر میشه. یه جورایی تغییری هستش که به مرور سالها تطبیق پیدا میکنیم، ولی خب اون اولش به حال سخته. هر کشوری یه خوبیه داره، یه بدیایی. در این حال هم خب به هر حال با توجه به اینکه موقعیت شغلی، تحصیلی، بورسیه، همه اینا خیلی راحت ممکنه نباشه، میتونین به حال کشوری انتخاب کنین. بعد چون مخصوصا اتحادیه اروپا خیلی راحت هستش که بعداً در آینده نقل مکان کنین، کشورهای مختلف رو بررسی کنین، اونم یه گزینه هستش. ولی چون همون اولش مخصوصا تا پاسپورت اون کشور رو بگیرین، زبانش رو لازمه یاد بگیرین و اون چند سال اولی که سخت‌ترین سالها هستش، اون اولش اگر بشه فوکس بشه روی اون لااقل شمال اروپا یا جنوب اروپا از نظر یه سری فاکتورهای مختلف، خب این واقعا زمانتون صرفه‌جویی میشه و یه 5 سالی تو زندگیتون جلو میافتین. خلاصه اینم از چند تا دیگه از خوب و بدیهای هلند در زمینه زندگی و کار و مهاجرت. اگر سوالی دارین، موردی براتون هستش که خیلی ذهنتون رو درگیر میکنه، توی نظرات پایین بنویسید تا ویدیوهای بعدی من در موردش تجربه خودم رو شیر کنم. بعدش هم میتونین توی لینک های پایین توی توضیح این ویدیو با چند تا نکته دیگه در مورد مهاجرت به هلند و کلا نکاتی که باعث زندگی بهترتون توی اروپا بشه یه ریپورت هستش که میتونین دانلود کنین به صورت رایگان و چند تا لینک دیگه هم هستش برای محتواهای مشابه که امیدوارم براتون مفید بوده باشه. ممنون که دوباره مهمون ما بودین. مشتاق دیدارتون در ویدیوی بعدی هستم. پس تا بعد.